سلام، من اسپایدی میکر هستم و به یکی دیگه از ویدیوهای این کانال خوش اومدید. امروز میخوایم بدونیم که چطوری من این کپسول گاز درست کردم. ولی قبل از اون میریم که خودت این کپسول گاز CO2 که برای تفنگ‌های بدی به کار میره رو تست کنیم. سلام، امروز میخوایم ببینیم وقتی کپسول گاز CO2 رو میندازیم توی در نوشابه و درش رو میبندیم چی میشه. اول ما نیاز داریم به یه قوطی اسپری و باید با سوهان این قسمت از قوطی رو سوهان کاری کنیم و بعد باید انتهای قوطی رو سر و ته کرده و بهش لحیم کنیم. و در قدم بعدی باید رنگ این قوطی اسپری رو پاک کنیم. و حالا باید این قسمتی که علامت میزنیم رو سوراخ کنیم. خب روی این قوطی اسپری سوراخ رو ایجاد کردیم و حالا باید یک والف دوچرخه سالم رو به این قوطی لحیم کنیم. لحیم کاری بین والف دوچرخه و قوطی اسپری رو انجام دادیم و الان باید این رابطه لوله رو از قسمتی که الان مشخص کردیم ببریم و به قسمت بالای این قوطی متصل کنیم و لحیم کنیم. رابط لوله رو بریدیم و الان باید به قسمت بالایی قوطی اسپری لحیمش بزنیم. رنگ اسپریمون خوش شده و الان باید با استفاده از این نوار آب بندی این شیلد رو به این کپسول ببندیم. خب حالا که فهمیدیم من چطوری این پمپ رو درست کردم، بریم که امتحانش کنیم.